یصبح الرجل مؤمنا و یمسی کافرا یمسی مؤمنا و یصبح کافرا یبیع دینه و عرضه بعرض من الدنیا. به یک زمانی میرسه بر امت من که صبح مسلمان غروب کافره، غروب مسلمان نماز مغرب با جماعت خونده صبح کافره. خب نماز مغرب میخوره، نماز شام میره خونه میخوابه، نه تو خونه کافر میشه. این 1427 سال پیش پیامبر گفته که تو خونه کافر میشه. یمسی مؤمنا و یصبح کافرا یعنی شب تو خونه کافر میشه تا صبح، کنار زن و بچهش کافر میشه. والعیاذ بالله. مثل که پیغمبر میدونسته که یه روز ماهواره میاد، 600 تا کانال، 550 تا 560 تاش شاید کفر و فسق و فجور داره یاد میده و هرچی به نیمه شب وقت تهجد و وقت ویژه‌ای که خداوند از بالای عرشش میاد با بندگان ویژه‌اش صحبت میکنه نزدیکتر میشی به 1/3 باقی مانده شب تا دم سحر. اونجا دیگه کفر این ماهواره ها به اوج میرسه و فسق و فجورشون به اوج میرسه. دگمش هم دست خودشه. اتقوا الله حق تقاته یعنی استقامت داشته باشی، نوسان نداشته باشی. ولا تموتن، نمیرید. میگه میشه نمرد، همه میمیرن. تبارک الذی بیده الملک و هو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم. خداوند مرگو بر کل مخلوقات نوشته. کل من علیها فان و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. کل شیء هالک الا وجهه. همه چیز در این دنیا فناپذیره مگر ذات اقدس رب العزت و الجلال. پس نمیشه که نمرد، در اختیار ما نیست، اما میشه نمرد. سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرد آن است که نامش به نکویی نبرند. میدونی در فرهنگ دینی چه کسی مرده است؟ کسی که تقوای خدا نداشته باشد، کسی که ایمان به ذات اقدس الهی نداشته باشد، کسی که ایمان به روز قیامت نداشته باشد، کسی که دست خالی باشد، کسی که ساعتهای عمر سپری بشود یک جمله مفید برای خوب زیستن و خوب زندگی کردن فرا نگیرد. هر کلمه مفیدی که یاد بگیری یک تولد دوباره است. و کدوم کلمات مفیدتر از این کلام رب العالمین هست؟ 70,000 کلمه مفید، 321,000 حرف مفید، 70,000 کلمه مفید. نزدیک 6,000 قاعده زندگی، 6,600 خورده قاعده برای زندگی کردن. همین. ولا تموتن الا و انتم مسلمون. جان و تسلیم جان آفرین نکنید، به استقبال اسرائیل نروید. الا و انتم مسلمون، مگر در حال تسلیم به امر خداوند، مگر در حالی که شما گردن نهادید برای طاعت خداوند. میگه وقتی اسرائیل و ملک الموت میاد سراغت برای قبض روحت، تلاشت به کار بگیر که با صفت ایمان بمیرید، اسلام در تو باشه. میگه وای بر تو اگر مرگ آمد سراغت، اون لحظه ایمان و اون لحظه تقوا و اون لحظه اسلام در زندگی تو نباشد. لا تموتن الا و انتم مسلمون. مگر مثل این که خدا میگه مسلمان مردن دست خودته. پیرزنای ما و پیرمردای ما خدا رحمتشون بکنه
وقتی سر میذارن رو متکا و بالش، بلا فاصله رو دست راستشون میخوابن، میگوین یا رب نظر تو بر نگردد. ولا تموتن الا و انتم مسلمون. مواظب مردنمان باشه و کسی مردنش تضمین شده است که مواظب زندگیش باشه. هر کسی مواظب زندگی شد مردنش تضمینه. وقتی زندگی رو رها کردی و هر طرفی میخواد این طوفان‌ها و امواج انحرافی تو رو بکشاند، خب دیگه مردنت هم در اختیار خودت نیست. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا و انتم مسلمون. تلاش بکنید که مردنتون با ایمان باشه. استقامت تو این صف نماز چقدر آدم خوشحال می شود، چه آرامشی است.